چه خبر؟ سلامتی. امیدوارم که حالت خوب باشه. میدونم که امتحان داشتی. آره اصلا بیا راجبش حرف نزنیم. چرا؟ امتحانم خیلی سخت بود، عملی بود. بعد توی کارگاه بود. حالا جدی عملی بود؟ آره. آها مثلا تستی. خب نه ولی خب مثلا حالت جزء مانند بهت میدم، بعد میری توی کارگاه. درس حالا فیزیک بود، الکتریسیته و نور. رفتیم توی کارگاه و به همون تجهیزات لازم رو دادن با چند صفحه برگه. بیاین تو نیم ساعت جواب بدیم بریم. هر کدوم ها نیم ساعت. یه کار عملی انجام میدادیم. آره و طبق اون یه عددهایی به دست می‌آوردیم و وارد می‌کردیم، توضیح میدادیم چیکار. خب کار سختیه. 100%. و امتحان فیزیک بود. آره. بعد خلاصه همینطوری مشغولیم دانشگاه شدید. خیلی هم سخته، میدونم که سخته ولی خب باید همه چی سخته، طی بشه دیگه، هیچ کاری نمیشه کرد. دقیقاً. چه خبر؟ سلامتی. این روزا چیکار می‌کنی؟ این روزا میریم دانشگاه، سر کار، درس، خونه، زندگی. نه میگذره. بعد منم که کلی اتفاقای عجیب غریب برام افتاد تو این چند وقت. یکم اتفاقا برای بچه‌ها مخاطبانمون سوال بود که توی مدتی که نبودیم چی کارا می‌کردیم. خیلی کارا کردیم، خیلی کارا انجام دادیم. بیشتر حالا سر این که همونطور که می‌بینید فضا تغییر کرده، لوکیشن جدید پیدا کردیم و سعی کردیم که خیلی متفاوت باشه. از این بعد ویدیوها رو اینجا ضبط می‌کنیم و هوا هم سرد شده دیگه، نمیشه فضای باز نمیشه. آره و فکر کنم جای خیلی باله ها. آره من خیلی دوست دارم چون به طور زنده بچه‌ها حضور دارن. آره پشت سرمون خیلی جای بالیه، حواسشون هم به کار خودشونه. آره. خیلی واقعی. به نظرم اینطوری که واقعیه خیلی بهتره تا مثلا دیدی که توی حالا برنامه‌ها و پادکست‌ها بعضی هاشون که دیگه خیلی مخاطب دارن یه سری تماشاچی میارن به حالت شو تلویزیونی اجراش میکنن و اون خب مثلا با اون مخاطب و کسی که اونجا حاضره تمرین کردن، کار کردن و مثلا نمیدونم توی مواقعی باید بلند بخندن، تشویق کنن اینا. ولی احساس میکنم که اینجا توی همچین جوی مردم خیلی حواسشون به کار خودشونه. ما همه چیز هم زنده است، ما هم حواسمون به کار خودمون لایف اتفاق میفته. بعد دیگه چه خبر؟ همین می‌خواستیم از برنامه هامون حرف بزنیم راجع به پادکست. آره قراره که چیکار کنیم تو توضیح بده. توی پادکستمون به قول از اینجا به بعد قراره چیکار کنیم؟ یکی از بچه‌ها میگفتش که باهاش صحبت کردم راجع به همین موضوع، بهم میگفت شما دوراتون رو زدین، مصاحبه‌هاتون رو کردین، وقتشه دیگه خودتون پادکست رو جدی‌تر شروع کنین. یا مثلا بشین متمرکز توی محیط بسته حرف بزنین. بعد حالا یه سوالی که میخوام بپرسم تو جواب بده، این که مهمون میاریم یا نه؟ مهمون که قطعا داریم، مثل روال گذشته قطعا مهمون داریم، ولی دیگه نه مثل گذشته. همونطور که با هم صحبت کرده بودیم و قراره که در واقع مثلا شاید یک مهمون رو در چند اپیزود داشته باشیم همراه خودمون و با هم دیگه در موضوع مختلف حرف بزنیم. به نظرم این جذاب‌تره. آره داریم سعی می‌کنیم که جوش مقدار خودمونی‌تر باشه، یعنی اینطوری نباشه که مثل حالت مصاحبه حرف بزنیم. البته اگه موقعیتش پیش بیاد این کارم می‌کنیم، ولی الان هدفمون اینه که مثلا دور یه میز جمع بشیم. مثل یه طور واقعی که رفیقا دور هم جمع میشن و اون رفاقت رو شکل میدن، دور همیه. آره میان حرفاشون رو میزنن، درد دلاشون، مشکلاشون. بخوای مشکلات بگی چی میگی؟ مشکلات من بخوام مثلا مشکلاتم بگم، واقعا توی مدت که نبودیم خیلی سخت گذشت. خیلی سخت گذشت. مثلا میبینی یه مدت یه محتوای تولید میکنی، بعد اونو میگیرن انگار بخش از زندگیت نیست. بعدش حالا کار مختلف پیش میاد، برنامه‌های زندگی اصلا نمیدونی چه نقشه‌ای برات داره. ببین اصلا چیز دیگه مثل باشگاه میمونه. مثلا تو یه تایمی خیلی پرقدرت شروع میکنی به این مثال دیگه بزن بفهمم. خب نه دیگه بعد چی بگم خب هم باشگاه رو بعد که یه مدت ول میکنی و باز دوباره از اول میخوای شروعش کنی، این شروع دوباره مجدد از اون شروع اولیه سخت‌تره.
این هم الان برای ما تقریبا همچین چیزی بود. درست. بعد یه مقدار فکر کردیم در مورد اینکه چی کار بکنیم. ایده های مختلف رو هم بررسی کردیم برای اینکه واقعا اینکه بتونیم یه چیز خیلی خوب رو ارائه بدیم و امیدوارم که بشه. حالا نمیدونم. دقیقا تمام تلاشمون رو میکنیم. ما هم حالا اونقدر حرفه‌ای نیستیم، نه سابقه‌ای ما نداریم تازه مثلا شروع چی کردیم. راجع به این موضوع، ولی خب نه. تمام تلاشمون رو میکنیم. سعی میکنیم از مهمونامون به نظر چه قشر مهمونی میتونه به برنامه کمک کنه، مخصوصا به مخاطبی که میبینن. معمولا من حالا بررسی که میکردم اونایی که توی یوتیوبن میانگین سنشون خیلی بالا نیست. اونایی که بالاه بیشتر هدفشون مثلا تحصیل و رفع مشکل و ایناه. یا مثلا بعضیا دیدی پدر مادرن برای بچهشون صدای سشوار پخش میکنن که بچه بخوابه. از توی یوتیوب مثلا میتونی ویدیوشو ببینی، یه ویدیو مثلا نمیدونم 1 ساعته صدای جارو برقی یا سشواره، بعد مثلا میبینی چقدر ویو خورده، چند میلیون ویو خورده، که مثلا بچه اونو میشنوه و میخوابه. آره اون حالا میخواستم بگم که اونا مثلا جامعه چرا باید که این کارو بکنه؟ این همه چیزهای مختلف دیگه چیکار کنه؟ جارو برقی بزنن تو برق؟ خب نه این همه چیزهای مختلف برای بچه‌ها وجود بچه داره دیگه با اون میخوابه. بچه عجیبیه. نه یه جامعه زیادی هن، خیلی بچه‌های زیادی مثل که اینطوری هن. بچه‌ای که با اون نخوابه عجیبه. بابا ولم کن. به خدا نشون بدم. عجیب. یعنی حالا اونا یه جامعه مثلا بالای 35 40 50 سالن، ولی عموم جوانایی که حالا مخصوصا فارسی زبان پیگیر یوتیوب پیگیرن سنشون کمتره. آها. واسه همین مثلا توی سن خاصی ان، تینیجرن یا حالا بین 20 تا 30 ان، اینطوریان که دنبال مسیر زندگیشونن، دوست دارن کسب تجربه بکنن. آره. الان که خب همه زندگی‌ها کپسولی شده، همه از بعد کرونا. آره می‌خواستم اسمشو نگم. خب بعد همه دیگه زندگی‌ها دیگه شده داخل خونه و مخصوصا تمرکز اومده روی اینترنت و اینا. مثلا همین واقعا مثلا تو وقت نمی‌کنی توی تابستون بری توی فلان روستا فلان آدما رو ببینی، با فلان آدم رفت و آمد بکنی، بشناسی، یا بری یه کار تابستونی فلان جور بکنی متنوع. برای همین ما میتونیم با صحبت کردن با آدمای مختلف که تخصصشون توی اون موضوعه، یا حداقل حالا تخصص که فکر می‌کنم واژه سنگینیه، علاقه‌شون به اون سمت بیشتر از ما، تجربهشون مقداری بیشتره، پرسش و پاسخ اینا کردن، میتونیم دعوتشون کنیم راجع به اون موضوع حرف بزنیم باهاشون. آره که برای مخاطبم ما هم نظراتمون رو کاملا شخصی میگیم. احتمالاً تو خیلی از مسائل ما هم تخصصی نداریم، تجربه خاصی نداریم، ولی چیزی که خودمون حس کردیم و فکر می‌کنیم خوبه برای خودمون که یاد میگیریم و مخاطبمون سعی می‌کنیم بگیم. دقیقاً همین کار رو قرار انجام بدیم و بستگی داره دیگه، بستگی داره به اینکه ببینیم مهمونمون کیه و بر اساس مهمان اون اپیزود رو پیش میبریم، حالا ببینیم که چجوری میشه. من خب یه مقدارم دوست دارم خودمون هم حتی بدون مهمون اپیزودهای بیشتری داشته باشیم. آره. حرف بزنیم راجع مثلا میگیم که هفتمون چجوری گذشت و چه چیزایی دوست داشتیم، چه اتفاقای خوب و بدی افتاد، چیکارا کردیم. این هم شاید بتونه جالب باشه. آره شاید برای مخاطب جالب باشه. به هر حال تو زندگی اتفاقای مختلف میفته. آره اونم با این شرایط اصلا وحشتناک. زندگیمون خیلی اتفاقای زیاد توی زیاده. آره اصلا توی هفته 5 تا اپیزود. آره دقیقاً خیلی زیاده و کلا مهاجرت اینجوریه که مثلا تو هر 2 ماه یک بار یک اتفاق خیلی عجیب غریب برات میفته و تو مجبور میشی که یه استرس خیلی زیاد، یه نگرانی خیلی زیاد تجربه کنی و چون مهاجرت خودش اساساً عجیبه، اتفاقایی هم که میفته اونا هم جدید و عجیبه برات، چون که تازه است این استرس بیشتره. من چند وقت پیش یکی از مخاطبین رو تو خیابون دیدم. جدی؟ حالا ما تازه شروع کردیم مخاطبه خاصی اونجوری نداریم که زیاد چیز نیست. من دیدم گفت سلام فرزاد چیکار می‌کنی؟ گفتم سلام، شما دیدم نمیشناختم دیگه. بعد گفت آره من شما رو سابسکرایب کردم، بهم نشون داد. جدی میگی؟ آره گفت من شما رو میشناسم. آره ویدیوتون. بعد چند سالش بود؟ همسن تقریبا خودم بوده، مثلا کنم
البته 21-22 سالش بود فکر می‌کنم. همسن شما. همسن منم دیگه نیست والا. بعد آره خیلی خیلی خوشحال شد، احساس کردم مثلا یه آدم خیلی بزرگ و خفن معروف احساس بعد چیز کردم. نپرسیدی که صفحه ما رو کجا پیدا کرده بود؟ نمیدونم، نه نپرسیدم حقیقتش، ولی خب مثلا اینستاگرام دوستا بچه این احتمالاً گرفته و دیده. آره ولی خیلی حس عجیبی بود، چون مثلا ما اول راهمونه اصلا نمیدونستم چی باید آره بگم، چی و باید بغلش کنم، تشکر کنم. نمیدونم دلیلش میگه چی باشه. فکر می‌کنم چون کامیونیتی ایرانی اینجا اینجوریه که هم دیگه رو میشناسن و احتمالاً. یه اتفاقی که مثلا بیفته مثل آره. بوم میترکه شاید سر اون ها. آره ولی مثلا تعداد زیادی بهم گفته بودن که کجایی، چرا این ویدیو نمیذاری. آها پرسیده بودن. آره اینم پرسیده برام بودن خیلی که جالب کجایی؟ بود. آره با این مخاطب کم الانمون خیلی برام جالب بود که باز حداقل یه تعدادی هستن که ما رو دوست داشته باشن ببینن. خیلی خوبه. آره مثلا ما هر آدمی به نظر من توی زندگیش روی زندگی یک نفر هم تاثیر بذاره خودش خیلیه. چه برسه به اینکه مثلا بتونی یه چیز عمومی تولید بکنی، یه جمعیتی حالا نسبتا خوبی ببینن، یه اندازه یه نقطه هم تاثیر بذاره روی زندگیشون، حالشون بهتر بشه، اطلاعی پیدا بکنن، عاقل‌تر از دنیا برن. باز به نظر نه واقعا حس خوبی من میده. مثلا بالاترین چیز توی دنیا که ارزشمنده زمانه و همین که اصلا ما رو وقت میذارن ببینن خودش برای ما خیلی مهمه، ارزشمنده و چه چیزی از این بالاتر. دقیقاً. پس اینطور آره مخاطب داریم، مخاطبی که ما رو پیگیری میکنه. تو مخاطب خاصی ندیدی؟ والا من میدونی دیگه زندگیم جوریه که زیاد با چیز ارتباط ندارم مثلا با ایرانی هایی که اینجا هستن، برای اینکه خب کارم و اینا اینجوریه که نمیتونم ارتباط برقرار کنم و بیشتر خارجیان. نه تو بیشتر از من آره در ارتباطی. آره با طریق دانشگاه و اینا. درست. ولی من نه، من متاسفانه. تو بیشتر مخاطبین دیدین که از دست دادیم. مخاطبین دیدیم آره. که از دست دادیم. یه سری تحصیلشون تمام شد، یه سری رفتن بیشتر. کیو میگی؟ مثلا کامی رو گفتی بهم. آها آره من فکر کنم با هر کی آشنا میشم میره و من با هر کی آشنا شدم اونجا رفته، برگشته ایران و خیلی عجیبه. خیلی خوبه بچه‌هایی هستن که شاید درسشون رو میخونن میرن به مام وطن میپیوندن و آره حالا اینو مثلا توضیح بدیم اینو که شما وقتی میخواین مهاجرت کنین و بیاین حالا اینجا فرانسه، سفارت ازتون میپرسه که خب مثلا پلنتون چیه، برنامه‌تون برای بعد تحصیل چیه و خب مثلا همه بچه‌ها میگن دیگه، میگن که ما تحصیل میکنیم و بعدش برمیگردیم ایران و خب ولی خب خیلی ها این کارو نمیکنن دیگه، تحصیل رو انجام میدن و کارم پیدا میکنن اینجا به زندگیشون اینجا ادامه. ولی بچه‌هایی که حالا ما حالا حداقل دیدیم اینجا اینجوری بوده که تحصیلشون کردن مستقیما برگشتن ایران و کاملا حرف مساوی عمل. آره هر کی گفتی عمل کرد. دقیقاً و خیلی عجیبه حداقل برای ما. واقعا من هیچ کس رو ندیدم که بگه دوست ندارم برگردم ایران. خیلی عجیبه. معمولا اینطوریه که میگم ما مثلا یه مدت کارمون رو میکنیم، برنامه میذاریم، مثلا دوست دارن اونایی که اصلا هم دوست ندارن میگم ما وقتی پیر شدیم میخوایم برگردیم. خیلی برام عجیبه. یعنی یه برگشتی تو زندگیشون هست همیشه. آره احساس میکنم ایران یه گیرایی داره، اصلا ماها حتی ازش خارج میشیم هم از این کامیونیتی ایرانی‌ها دور نمیشیم یا حتی ارتباطمون رو یه حفظ میکنیم. نمیدونم خیلی عجیبه. خیلی کشورهای دیگه اینطوری نیستن. من مثلا خب دوست ایرانی زیاد دارم. حالا برنامه‌ام رو واقعا نمیدونم، خیلی بستگی داره، ولی خب حتما اینطوری نیست که بدم بیاد تو ایران زندگی کنم. ببین آخه اون کوالیتی زندگی اینجا با ایران خیلی متفاوته دیگه. بعد خیلی چیزها رو باید تو ببینی، بررسی کنی. ولی خب در کل دوست داری که اینجا زندگی کنی یا ایران؟ آخه میدونی این سوال خیلی نقطه‌ایه.
تو این نقطه یا الان یا هفته‌ای؟ ببین آخه میدونیم اینجوری قبلا، یعنی اینجوری بود که آره تا پارسال اینجوری بود که مثلا تو اگه پول داشتی، یه پول خوبی داشتی، یعنی درآمد خیلی خوبی داشتی، ایران به نظرم بهترین کشوری بود که تو میتونستی توی زندگی کنی. ولی الان به قول تو این نقطه با توجه به قانون هایی که الان گذاشتن، مثلا همین بحث قانون حجابو که گذاشتن که بابتش باید جریمه بدی و اینا، این خب شرایط برای خانم ها سخت میکنه دیگه. من برای آقایون هم که بحث سربازیشون هست. خب اونم که آره اونم هست، اون که بوده. ولی خب مثلا با این شرایط که هر روز داره بدتر میشه، حالا جدا از اون گرونیه، منظورم بحث اون فرهنگی و اجتماعی آره اینا هم رو به نظرم اینا بیشتر چیز میکنه، سنگینی میکنه. آره الان مثلا نگاه کن، قبلا اینطوری بود که شخص میگفت من برم دبیرستانشو تمام میکرد، میگفت من برم دانشگاه رو تمام کنم دیگه، برم کار بکنم دیگه، روال زندگیش این بود. الان مثل دانشگاه مهاجرت اومده ته تحصیل پروسه شده. آره اصلا یارو به دنیا میاد ابتدای راهنمایی دبیرستان، دانشگاه فلان، مهاجرت. آره. اصلا این کار نکنه احساس میکنه باخت داده. اصلا این خیلی اصلا خوب نیست که جزء روال ثابت شده. ولی حالا نمیدونم تو چقدر موافقی با من، ولی من احساس میکنم که الان اینجوریه که مثلا قدیما یکی که مهاجرت میکرد همین گفتم وای مثلا فلانی مهاجرت کرده، مثلا تو فامیل میترکید آقا مثلا فلانی دیگه مثلا تمام زندگیشو جمع کرده رفته مثلا فلان کشور داره زندگی میکنه. ولی الان میگم فلانی هست. نه به نظرم اینجوری انقدر بولد نیست، انقدر بزرگ نیست، یعنی انقدر، یعنی نه اونقدر مثلا کسی که مهاجرت کرده واسش خیلی چیز بزرگیه، نه اونی که مثلا هنوز داره تو ایران زندگی میکنه واسش خیلی چیز عجیب غریبیه که فلانی مهاجرت کرده و رفته یه جدی زندگی میکنه. این خاطر پروسه تکرارشه دیگه. آره و نمیدونم احساس کنم یه مقدار افکارم تغییر کرده دیگه، اون ذهنیت تغییر کرده. چون من نظرم اینه که جوان ایرانی هر جای این دنیا باشه کلا داره دهنش سفید. اون میزانش متفاوته، میدونی؟ دقیقاً. و اینجوری هر صحبتی میکنیم کارو میکشه به اینجا که بدبختی و اینا. آره اصلا عرف متفاوتانه همینه دیگه. آره ولی سعی کنیم تو اپیزودهای جدید کم خوب صحبت کنیم، انرژی مثبت بفرستیم. آره ولی خب امیدوارم که شرایط هم باید با ما چیز باشه دیگه، همسو باشه. آره وقتی که شرایط اینجوری نیست نمیشه گفت. ولی خب یه کمدی دورو بگیری. آره در کل این که قراره توی این فصل از پادکست جامعه بیایم کار متفاوت کنیم از نظر خودمون، یعنی از بخشی که خودمون داشتیم جدا بشیم و بیایم کار متفاوت انجام بدیم. امیدواریم مخاطبام دوست داشته باشن. آره و یه مقدار هر چقدر که فکر کنم جلوتر بره یه مقدار هم خودمون بیشتر دستمون میاد و همین که حالا مهمون دعوت میکنیم آشنا خواهید شد که چجوری هست، قراره چجوری بحث کنیم، چجوری صحبت کنیم. حتما نظراتتون راجع به نمیدونم فضای جدید، نوع مکالماتی که شکل میگیره و موضوعها برامون بنویسین. اگه نکته‌ای داشتین که می‌خواست راجع بهش صحبت بشه، ایده‌ای، هر چیزی که میتونست بهمون کمک کنه، خیلی خوشحال میشیم که بهمون بگین. و اینکه حتما ما رو لایک کنین و دوستاتون معرفی کنید، از اون حمایت کنید که بتونیم ما هم به خوبی ادامه بدیم. پس تا اپیزود بعدی خداحافظ. حله؟ آراجی